خیلی ممنون هوری. امروز هم هوای مامان و باباتو داشتی، هم هوای منو. هر اتفاقی که افتاده همش یه فریب بوده هوری، که نه گناهی داره و نه هیچ ثوابی. حساب کتابی وجود نداره. در واقع این تو بودی که فریبت دادن. برای همین به جای احساس گناه باید به خودت افتخار کنی، چون که تو داری عزت و آبروی مامان باباتو حفظ میکنی. تو داری بهشون بزرگترین آرامش زندگیشونو میدی. داری اونا رو به آرزوشون میرسونی. دیگه گریه و زاری کافیه. فقط باید بخندی. درست همونطوری که وقتی مامان بابات میبیننت خوشحال میشن و میخندن.